دست آفتاب نرسه. اونجا که دیگه به تو دست آفتاب نرسه. شما از مجموعه دیدن میکنید ما دوباره برمیگردیم خدمت شما هستیم. فردا میرم موار کچن میرم سربازی سمنی همه لیلا سمنی همه لیلا داغ و تازه لیلا ساده است با شش پشتش این شکلیه کلا
صنابر زلال نداره. جز اسلام شهر بودیم. اینا 90 روزا هم 30 اینا 90 بره تیشرت‌ها رشه خانه و آقا بره تیشرت‌ها رفاقا رشه زندگی با تو چقدر قشنگه باباش بهش داده بود. نه داد. سلام آقا تونگاتون چند اینجا فقط چای داره. فقط بگی.
روشن سلام